به نام خدا، از این لحظه در حال ضبط جلسه هستیم. خوش آمد و خیر مقدم میگم به دوستان عزیزم، چه دوستانی که آنلاین تشریف آوردید، چه دوستانی که بعدا ویدیو رو مشاهده میکنید. میدونید که بچه‌ها امروز جلسه دوم هستش از ترم 54، ترم آبان ماه یوگای متوسط. اگه خاطرتون باشه بچه‌ها، ما این ترم قرار شدش که سلام بر خورشید رو کوچولو کوچولو بریم جلو، که جلسه پیش شروعش رو داشتیم، تا حرکت 4 رفتیم جلو. امروز هم باز یه چند تا حرکت دیگه انجام میدیم تا در طول این یک ترم دیگه کل یک در واقع رانده کامل سلام بر خورشید رو تجربه داشته باشیم دیگه. این ترم رو اینجوری براتون در نظر گرفتم. خب اگه سوال ندارید که بریم از نشسته ها میخوایم شروع کنیم بچه ها، و یه نشست راحت رو برای خودتون انتخاب بکنید. چون شروع کلاس هم هست، نیازی نیستش که مودرا بگیرید به دستتون، میتونید راحت تکیه بدید. به خصوص دایره جان شما که صبحتون هم هستش، هنوز ممکنه بدن خشک باشه، حرکت خاصی قبلش نداشتین، پس میتونید که از بالش استفاده کنید، زیرتون بذارید یا مثلا به دیوار تکیه بدید یا بالش بذارید پشتتون، راحت باشین بچه‌ها. پس نشستتون رو انتخاب بکنید. پشتتون صاف، سر و گردن در امتداد ستون مهره ها، چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به وضعیت نشستتون. ببینید که آیا نشستی که انتخاب کردید درش راحتین یا اینکه نیاز دارید که جابجا بشید. اگر این نیاز رو دارید حتما جابجا بشید، نشست راحت تری رو انتخاب کنید. توجه رو ببرید به خط بین پلک هاتون. ببینید که آیا پلک ها رو دارید به هم فشرده میکنید یا اینکه خیلی راحت روی هم قرار دادین. آگاه باشید از خط بین لبها. ببینید آیا لبها و دندانها رو ناخواسته به هم فشرده کردید یا اینکه کاملا رها هستند. آگاه باشید از شانه ها و گردن، کاملا رها. آگاه باشید از قفسه سینه و شکم که با هر دم و بازدم کمی حرکت داره. یه حرکت ریزی رو میتونید پیدا کنید در فضای قفسه سینه و شکمتون. آگاه باشید از تماس دست‌ها با پاهاتون. ببینید توی اون بخش‌هایی که دست‌هاتون در تماس مستقیم با پاهاتون هستن، آیا حس متفاوتی دارین؟ مثلا ضربان، مثلا یه دمای متفاوت تو اون قسمت، تعریق حتی. آگاه باشید از تماس پاها با همدیگه. یه بخشایی از پاهاتون ممکنه مماس شده باشه یا از همدیگه رد شده باشه بر اساس نشستی که انتخاب کردید. اون بخش‌ها چه حسی دارید؟ ضربان، دمای متفاوتی داره یا نه هیچ فرقی نداره با بخشای دیگه؟ آگاهی رو ببرید به تماس پایین تنه با زمین. چه بخشایی از پایین تنتون کاملا مماس با زمینه؟ لگن، بخش‌های الحاقیش، بخشی از پاها. این بخش‌هایی که در تماس مستقیم با زمین هستند رو شناسایی کنید، بهشون توجه کنید. حالا آگاه باشید از دم و بازدمتون در محدوده حفره‌های بینی. از ورود دم و خروج بازدم در محدوده حفره‌های بینی آگاه باشید. به تماس هوای دم و هوای بازدم با مژک‌های داخل بینی و تیغه میانی بینی توجه کنید. هوای دم رو تا کجا میتونید دنبال کنید؟
هوای بازدم رو از کجا پیداش میکنید، شناساییش میکنید؟ آگاه باشید از هر دم و هر بازدم. آگاهی رو از نفسها بردارید. همینجا با هم ذهناً نیت میکنیم برای انجام یوگا. نیت کنید که میخواهم یوگا انجام دهم. خب حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدین. یک پالمینگ درست حسابی. خوب دستا رو گرم کنید. اگه گرم نمیشه به شلوار یا دامنتون بکشید. بذارید روی چشم‌هاتون یکم نگه دارید. آروم چشم‌ها رو باز میکنید، دستا رو کنار میزنید و مجددا خوش آمد و خیر مقدم میگم دوستان. بریم برای آسانه‌های نشسته. بفرمایید. بچه‌ها برای اولین تمرین بریم یکم رو پاهامون کار کنیم. پاهامو دراز میکنم اول. خب اگه لازمه مثلا به این شکل لگن رو بلند میکنم، دوباره میشونم رو زمین. پای راستم رو جمع میکنم، از راست رها میکنم، بلند میکنم، روی ران پای چپم قرار میدم. از همین ابتدا بچه‌ها میخوام که انگشتای دستتون رو ببرید لای انگشتای پاتون. قشنگ کمک بگیرید فریبا جان و از دست دیگه که بتونید این انگشتا رو ببرید بیخ انگشتای پا. خب از این زاویه بهتون نشون میدم. ببین قشنگ انگشتای دست رفت بیخ انگشتای پا. آفرین. پشتت هم که صافه، پای دیگت هم پنجهش اکتیوه. درسته ثانیه جان؟ بعد این قسمت پنجه کاملا رهاست. حالا شروع میکنیم چرخش. 5 دور از یک سمت، 5 دور هم سمت مخالف. بچه‌ها قوز نکنید. ببین اینو نمیخوام دریا جان، قشنگ پشت صافه. نیم دایره دم، نیم دایره بازدم. با بینی نفس میکشیم. متشکرم. جهت عکسش هم انجام بدید. نفس و چرخش. خیلی خوبه. مرسی. خب دو جهتت که تموم شد، حالا شروع کن خم و راست کردن. اینم میخوام که قشنگ 5 جفت انجام بدی. آهسته انجام بدید. ببینید شما تاهره جان که صوبتونه که دچار کرامپ نشی، دچار گرفتگی نشی. اگه دچار گرفتگی شدی بچه‌ها آروم ماساژ بدید و حواستون به املاح بدنتون هم بیشتر باشه. مثلا من الان ببین موقع تمرین شخصیم اینو میخورم، میندازم جوشان مگنزیوم و B6 هستش که دچار اون گرفتگی ها نشم. یه روز در میونم مصرفش میکنم یا هفته 2 بار. ولی خوبه که حواستون به املاح بدنتون باشه. خب بچه‌ها تمرین بعدی میخوام که این پا رو بغل بگیرید. میخوام بری بچه داری کنید. ببین چیکار میکنم. به این شکل فاطمه جان بالا تنه ثابته، فقط داری بچه رو راست و چپ میکنی. درست شد؟ پس به این شکل ثانیه جان نمیخواد بشمارید، با من انجام بدید. ببین پشت من صافه، یعنی این غلطه فریبا جان، این درسته. به زانو فشار نیارین. فریبا جان شما میتونید زاویه زانو رو بازتر انتخاب کنید. خب بعد اینو بالا پایینش میکنیم. ببین بالا پایین گفتیم این به حفظ تراکم استخوان در ناحیه لگن خیلی کمک میکنه این تمرین رو بچه‌ها. خب حالا میخوام که اینو بشمارید. بریم آرده ها بادا کن آسانا. فشار میدی میاری بالا، دوباره فشار بده بیار بالا. لازم نیست حتما به زمین برسه قسمت زیر زانوتون، قسمت خارجیش میشه دیگه. نه یه 5 تا انجام بدید. آفرین. بعد پا رو میذاری عمود میکنی سر میدی. یه استراحت بکن. ببین الان چقدر حس و حال پای راستت متفاوت شد نسبت به پای چپت. از نظر سایز و طول و دما ممکنه که احساس کنی که دوتا پا اصلا مثل هم نیستن. الان پای راستت رو قشنگ روغن کاری کردی. پاوان موکتا از این نظر خیلی حائز اهمیت هستن دیگه بچه‌ها. قشنگ روغن کاری میکنن مفاصل رو. تو پاییز خیلی توصیه میشه این پاوان موکتا بچه‌ها. خب بریم سراغ پای چپمون.
ببین پای چپ رو جمع میکنم ثانیه جان، از چپ رها میکنم، بلند میکنم روی ران پای راستم میذارم، پای راستم پنجش اکیده، انگشتای دست و تایر جان میبرم لای انگشتای پا، قشنگ بیخ انگشتا، باریکلا. کمک بگیرید از دستتون. خود پنجه رهاست. شروع میکنم چرخش، نیم دایره دم، نیم دایره بازدم. عجله نکنید بچه ها، جلوتر از من نرید که اون آهستگی رو با هم تمرین کنیم. مرسی. جهت عکس، نفس جاری، پشت صافه، خیلی خوبه. خب حالا خم و راست کن. این هم بچه ها 5 جفت، درست شد؟ احسن. مرسی. بعد قرار شد که بریم بچه داری کنیم. ببین راست و چپ میکنم، بچه رو بخوابونم ولی بالا تنه من ثابته. راست چپ راست چپ بسیار به انعطاف و روغنکاری مفاصلت کمک میکنه. روی موبیلیتی این نواحی داریم کار میکنیم بچه ها. حالا بالا پایین میکنی. اینم نمیخواد بشموری، با من انجام بده. بالا تنت باهاش جلو عقب نمیره ها. ببین بالا تنه من ثابت. بعد چی کار میکنم بچه ها؟ نیم پروانه رو میشمرم. 5 تا. 2 3 دم بازدم. میتونه دم شکمی و بازدم شکمی باشه. 4 5 دم شکمی و بازدم. بعد سمیه جان پا رو میذارم، عمود میکنم و سر میدم، استراحت میکنم. الان ببینید که دوتا پاتون حسش چطوره، یکسان، متفاوته. شباهت ها و تفاوت ها رو جستجو کنید تو دوتا پاتون. مثلا اگه یه زانوتون مشکل داشته باشه فریبا جان، حس اون پا هم میتونه کاملا با پای دیگه تفاوت داشته باشه. یکم هم رو دستامون کار کنیم. بعد میخوایم امروز ضد قفل ها رو با هم دیگه انجام بدیم. اتفاقا تو کلاس مراقبه یوگا نیروی نیمه پیش رفتم تا اون موقع دیگه نصف شب شما بوده، خواب بودین، که امروز 10 صبح داشتیم یه سری از ضد قفلا رو کار کردیم، چون اونجا ما آگنیسار کریا رو کار کردیم که خیلی لازمه که قشنگ انرژی سیال بشه قبلش. خب بچه‌ها بریم رو دستامون کار کنیم. میخوام که دستاتون رو بیارید رو به رو، کاپ کنید رو شانه. چرخش شانه رو داریم انجام میدیم. ببین وقتی آرنجام میره بالا چانه رو میکشم بالا، وقتی که آرنج میاد پایین چانه برمیگرده سر جای خودش. 5 تا از جلو به عقب، خیلی نرم. متشکرم ثانیه جان. دهان بسته با بینی نفس میکشیم. 5 تا هم از عقب به جلو، آهسته با طمأنینه. مرسی. عجله نکن. متشکرم. 5 تا که تموم شد دستتو بر ندار، کار دارم. ببین از بغل میخوام 5 دور آرنجت رو بالا پایین کنی. مرغه میخواد بره دونه برداره ولی فعلا تازه مثلا پا شده از تو دونه اومده، فعلا آهسته داره انجام میده. با دم آرنج میره بالا، با بازدم آرنج میره پایین. 5 تا که تموم شد حالا بهش سرعت بده، دیگه لازم نیست بشماری. و دامنه حرکت کوچیکه. ببین نسبت به تمرین قبلیش یه دامنه کوچیکه این داره نوسان میکنه ولی سرعتش بالاتره و لازم نیست بشماری. نفست هم که از بینی داره انجام میشه. آفرین. خب حالا دستاتو بیار در امتداد شانه بازواتو و اینو عقب جلو کن. ببین به این شکل. وقتی به عقب میکشی چانه رو بده بالا، وقتی که جلو میاری آرنجا رو به هم میرسونی یه قفل چانه داریم. ببین در حدی که فقط یه کشش پشت گردن ایجاد بشه. یعنی الان داری از گردنت هم محافظت میکنی، بازو نمیفته. بچه ها ببین این غلطه، این درسته. پس این دمه، این چیه؟ بازدمه. 5 تا. حالا دستتو بنداز. 5 تا که تموم شد دستو رها کن. ببین چه حالی داره توی گردن، شانه، کمربند شانه ای، قفسه سینه. تنفس چه تغییری کرد؟ اون ترپزیوس بین دو کتف چه تأثیری گرفت از این تمرین؟ مرسی لیلی جان. خب حالا میخوایم بریم سراغ عرض به خدمتتون ضد قفل ها دیگه. بریم قشنگ رو اینا کار کنیم. اول بریم یکم پارو بزنیم با هم دیگه. خب ببین میخوام که اول پاتو جمع کنی، قشنگ پا جفته ولی دراز شده جلو. خب و دستت هم مشت کن، انگار دست پاروها رو گرفتی. تا رجا اون دریاچه بود نزدیکتون بود، انگار رفته اونجا داره این پارو میزنی.
یه کوچولو به عقب میای، دستا رو میکشی بالا، چانه بالا، نگاهت هم به مشتته، بعد میای جلو. 5 تا میخوام اینو رفتش رو انجام بدی به این شکل. بعد ثانیه جان حواستون باشه که خیلی جلو نیاین. فاطمه جان شما هم همینطور. عزیزانی که مشکل کمر دارید، دیسک بیرون زده یا جراحی دیسک، حواستون باشه. کلا خیلی نوسان جلو عقب بچه کمردردی نداشته باشید. بعد 5 تا که تموم شد، حالا جهت عکسش پریبا جان از بیخ کشاله هول میدم میام جلو. باز اینجا ثانیه جان شما کمتر میای، فاطمه جان شما بعد میای بالا، دنده عقبت هم بگیر و بعد برمیگردی. پس ببین به این شکل میرم، میبینی دارم پارو زنان همینجوری میرم. دهان بسته هست، با بینی نفس میکشم گرم و جلو میام بازدم. خب کافیه بچه ها، پاهاتون رو هلالی کنید. الان ضربان قلب تشدید شده، کاملا درسته. اتفاقا توی 6 ماه دوم سال توی نیم کره شمالی خیلی خوبه اینجور تمرین‌ها، به خاطر اینکه نیاز داریم. البته که قبل کلاس با طاهره جان داشتیم صحبت اینو میکردیم که خیلی دمای هوا مثل قبل نیست توی این سالهای اخیر، گرمه خیلی، ولی در هر صورت. خب حالا پاتون رو باز کنید. همینو میخوام پا بازش هم انجام بدید. ببین پا رو در حدی که راحتی باز میکنید، دستتون هم حائل میکنید، لگن رو بلند میکنید، دوباره میذاری روی زمین و میتونید که حتی یه بالش بذارید زیرتون رو اون بشینید. بعد ببین میچرخم، سینه در امتداد زانوی راسته، دستم رو مشت کردم. باز اینجا هم حتما احتیاط کنی کمر درد یا خیلی جلو نری. همون تمرین رو داری به این شکل اجرا میکنی. 5 تا رفت و 5 تا هم برگشت. اصلا هم عجله نکن، دست میره بالا دمه، میاد پایین بازدم. خب برگشتش چجوری بودش پریبا جان؟ به این شکل. دنده عقبت هم یه کوچولو داشته باش که قشنگ یه دوری بگیری تو این تمرین، دور برمیداره. باریکلا، مرسی. خب ببین این سمتت که تموم شد، یکم به خودت زمان بده. یعنی پا رو هلالی میکنی. الان یه عدم تقارنی داری حس میکنی، چون با سمت راستت یه سری تمرین پا رو زدن رو اجرا کردی، با سمت چپ هنوز اون خمش ها و کشش ها رو نداری. یه مدل دیگه است حسش. حالا بریم سراغ سمت دیگه. ببین میچرخم، سینه در امتداد زانوی چپه، پنجه های پام که اکتیوه. دستتو مشت میکنی، شروع کن. 5 تا رفت، دهان بسته، با بینی نفس میکشی مریم جان. مرسی. و 5 تا هم که برگشت. باز باز به همین ترتیب برو جلو. مرسی. هر موقع تموم شد بچه ها دیگه تمرین رو به پایان میبریم، وسطش رو نمیخوام انجام بدیم، کافیه بچه. حتی بچه‌ای که با من یوگا پیشرفته هم دارین، مثل دریا جان، مثل بهار جان، اینجا میخوام که در همین حدی که امروز بهتون گفتم، چون اینجا اومدین تو این کلاس که متوسط رو هم تجربه کنین دیگه، وگرنه همون پیشرفته رو فقط ثبت نام می‌کردین. آگاه هستیم از اثر تمرین. الان ضربان قلب رو بهش توجه میکنین دوستان، افزایش پیدا کرده، گرمتون شده، میتونید 1-2 قلوب آب بخورید. خب بریم سراغ خواهر ایشون که میشه چی؟ آسیاب دستی. خواهرشو ببین، میخوام که پاتون رو باز در حدی که راحتید باز کنید و پنجه ها قشنگ اکتیو. بچه ها دستم انگار که این آسیاب دستی رو دستش رو گرفتم که خیلی هم سنگینه به طور فرضی. خب و سینه در امتداد زانوی پای راسته، از روی پای راستم دنده عقب میگیرم، آرنجم اصلا خم نمیشه و میام به طرف پای چپم. ببین در طول تمرین دست من نمیفته، این غلطه ثانیه جان، این درسته. پشتم هم گرد میشه اتفاقا، ولی شمایی که محدودیت کمر داری خیلی جلو عقب نمیری. 5 تا از روی پای راست، 5 تا از روی پای چپ. باریکلا، نفس بکش. پنجه های پا اکتیوه، دهان بسته، با بینی نفس میکشی، عجله نکن. متشکرم، خیلی خوبه. بعد دوباره پا رو هلالی میکنی، استراحت میکنی. الان دیگه خیلی گرمت شده، درسته؟ توجه کن به این گرما، آگاه باش از اثر تمرین.
میخوایم که بچه ها تناب کشی رو انجام بدیم و بعدم بریم سراغ هیزم شکن که یه تخلیه خوبی هم داشته باشیم. این همه انرژی رو داریم انگار که سیال میکنیم، مازادش رو باید تخلیه بکنیم دیگه. ببین برای تناب کشی هم که این کار رو میکنیم، پامون رو دراز میکنیم، بهتره که از سمت چپ شروع کنیم با دست چپ که روی سیستم اعصاب مرکزی بیشتر تاثیر بذاریم. پنجه‌های پا اکتیو، دست چپ رو با دم میارم بالا، چانه رو هم میکشم بالا. اون تناب فرضی دریانوردی رو که سنگینه میگیرم میکشم پایین و آرنج من صافه. این میشه بازدم. دوباره ببین دم، چانه میره بالا، بازدم، قفل چانه. از نیمروخ هم که منو ببینی متوجه میشی که قشنگ پشت من ثانیه جان صافه. میبینی دم، آرنجم هم صافه، بازدم. اینم 5 جفت انجام بده. دم، بازدم. اگه بخوای شلوول و سرعتی و اینا انجام بدی فایده‌ای برات نداره از نظر بحث گره های انرژیک. آفرین، این راند سوم منه. 5 جفت میخوام که انجام بدی. دهان بسته، با بینی نفس بکش. باریکلا، متشکرم. بسیار بسیار بسیار. بسیارشو من میگم، خودتون بقیهشو تو دلتون بگید. خب استراحت میکنی، گرمت شده حسابی، بهش توجه کن به این گرما، آگاه باش از اثر تمرین. میخوایم بریم سراغ هیزم شکن. یه بالشتکی چیزی جلوتون بذارید که دستتون روی یه سطح نرم فرود بیاد که نخواهید دستتو کنترل کنی. و فریبا جان شما که زانو درد دارین میتونید 2 تا بالشتکی یا 2 تا بالشی یا 2 تا آجوری چیزی بذارید روی اون بشینید، چون خود تمرین رو ما چون باطمه اجرا میکنیم دیگه. پس زیر لگن رو اگه کسی مشکل مچ پا یا زانو داره چیکار میکنه؟ حتما اینو رعایت میکنه. سمیه جان توی تمرینات حواستون باشه شما به بحث سرگیجه. یعنی هر جا میبینی که یه وضعیت هایی داره ایجاد سرگیجه میکنه، تمرین رو باید زاویه‌اش رو تغییر بدی که به نفع خودت در نظر بگیری. حتما دقت کن. خب پس ببین بالشتک و اینا هم اگه حتما بذارید. اگه سطح نرم نیست، مال من سطحش نرمه، تختمه. بعد ببین نکته کنکوریش چی بود؟ دست که میره بالا خود دست میاد پایین دیگه. هیچ بالا تنه تو اینجوری بالا پایین نکن عین مرغ. بالا تنه ثابته. نگاه کن منو، دم، حبس دم، دم شکمی داری، حبس دم و دهان تو قشنگ باز میکنی و از دهان بازدم تو خارج میکنی. 2 دم، حبس دم، بازدم. 3 دم، حبس دم، بازدم. 4 دم، حبس دم. اینجوری هم میتونی صدا رو خارج کنی. 5 دم، حبس دم. مرسی، خیلی عالی، کافیه. حالا میشینی، میتونی پشت پا رو ضربه بزنی، یکم رها بکنی. به اثر تمرین به غلیان انرژی در وجودتون توجه کنید. حسابی الان میتونی که این تبادل انرژی رو توی وایوهای مختلفی که داریم، بچه‌ها که پکیج طراحی تمرین گرفتیم اونجا وایوها رو کامل توضیح دادیم. اینا رو قشنگ میتونی متوجه بشی، این تبادل انرژی رو. خب بچه‌ها یه پالمینگ انجام بدید. آب و اینا هم بخورین دیگه، یا اگه هر بروریزی که داری دیگه میدونی مشاهده گرش هستی. مثلا خندت گرفته بخند، گریت گرفته جلوشو نگیر، خارش گرفتی، نمیدونم عطست گرفت، بادگلو زدی، خمیازه کشیدی، اینو همه خیلی خوبه. اینو اوپاپراناه بچه‌ها، انرژی های فرعیه که تنش ها رو کمک میکنه که تخلیه کنی. اصلا این تمرین هدفش همینه دیگه، درسته؟ بله. خب بعد پالمینگ میکنی، قشنگ دستتون که گرم شد بزنید به چشماتون، چشما رو باز میکنیم، دستا رو کنار میزنیم. میخوام بریم سراغ ادامه سلام بر خورشید. ببین درسته که تا قله میخوایم امروز بریم و برگردیم، یه چند راندی میریم دیگه، شاید یه 5 راندی بریم، حالا ببینیم چه جوریه. شاید هم همون 3 راند دیگه، چون 2 تاست دیگه. ببین ما دیگه الان از حرکت 4 به بعد پای راست و پای چپ داریم دیگه، بنابراین 3 جفت انجام میدیم. آره 3 جفت انجام میدیم. تا اونه که پریود هستین یه راند برید، یعنی یه جفت برید. آره بعد بقیه‌شو میتونید که تجسم بکنید.
روغ تبم به هر حال ما داریم سلام بر خورشید رو انجام میدیم، درسته که تا نیمه میری، ولی به هر حال تب رو گسترش میده. الان هم که فصل آنفولانزا و این داستاناست، اگه تب داری اصلا انجام نمیدی، ولی میتونی که تجسم کنی. خب بریم بچه. بعد فریبا جان اون قسمتی که زانو قرار میگیره همین وسط ها میشه دیگه، چون میخوایم دوندرم امروز بریم دیگه. شما میتونید که یه پتوی چیزی بذارید که زانوتون هم اذیت نشه. خب بچه‌ها جلوی متتون بایستید. شروع میکنیم دم و بازدم روی جناب سینه، نفس جاری هست، شانه رها. قشنگ روی تنت رو بکش، یه خم به عقب داری، میرم عقب‌تر که ببینی. ببین به این شکل. خیلی قرار نیستش که خم به عقب عجیب غریب بری، یا همین از قسمت پشت دنده های شناور که بکشی کافیه. نفس جاری باشه چون مکس داریم. بعد میایم جلو. گفتیم که دوستان کمر دردی، ثانیه جان، فاطمه جان، زانو خمه، دقت کنید. اگه مشکل ندارید که زانو صاف. سمیه جان سرگیجه میگیری چانه رو بده جلو. خود منم نمیتونم سر رو بندازم، اذیت میشم. ببین چانه رو دادم جلو. خب ادامه تمرین. ببین ما تو راند اول، یعنی نیم راند اول در سبک ساتیاناندا، پای راست رو میبریم عقب فاطمه جان. پس توی سبک ساتیاناندا در نیم راند اول همیشه اول پای راست میره عقب. وضعیت سانچالاسانا یا دوند. حالا پای چپت رو هم ببر کنارش و قلده رو تشکیل میدی. پس ما تا اینجا رو رفتیم. حالا فرض کن بقیه بخشا رو رفتی، داری بر میگردی. توی رفت ما پای راست رو بردیم عقب. توی برگشت فاطمه جان پای مخالفش رو میاریم جلو، یعنی دوباره چپ رو میاریم جلو و روبرو رو مثل یه دونده‌ای که آماده دویدن نگاه میکنم و پای راست رو میارم کنارش. حالا کمر دردی دستش از بغل میاد، کمر درد نداری از جلو، چشمات بازه، یه خم به عقب بکش قشنگ روی تنت رو و اینجا دم و بازدم. سمیه جان توی قله هم شما سرت رو ننداز. بقیه بچه‌ها دقیقاً ببین یه سطح شیبدار درست میکنید با بدن و سرتون هم کاملا رها میکنید، اما سمیه جان شما چانه رو میدید جلو. خب بریم نیم راند دوم. دوباره دم و بازدم میکنم رو جناق سینه، خم به عقب بکش قشنگ، نفس جاری باشه چون مکس داری. بعد میای جلو، میتونی زانو رو خم کنی. این الان نیم راند دومه دیگه، پس پای چپ رو میبرم عقب، پنجه پا رو هم تیز میکنم. حالا اگه اذیت میشی روی پا رو بخوابون. روبرو رو دارم نگاه میکنم و با بدنم یه سطح شیبدار درست کردم، یعنی اینجوری قوزالو نیستش، دقت کنید. بعد پای راست رو میبرم و قله رو تشکیل میدم. پس دوستانی که سرگیجه میگیرید چانه رو بکشید جلو که اذیت نشید. خب ما چون نیم راند دوم بود اول چپ رو بردیم دیگه عقب، پس توی برگشتش اول راست رو میاریم جلو. این نکته کنکوری رو دوستان جدید به خاطر بسپارید. بعد مریم جان پای چپ میاد کنارش و دست ها رو از بغل یا از روبرو میکشی، بکش و دم و بازدم. این یه راند بود، درست شد؟ یه راند نیمه بود دیگه، در واقع نصف نیمه. حالا دوستانی که پریود هستید بقیهش رو دیگه تجسم میکنید و میرید برای تنفس شکمی و آروم کردن نفس ها. ما بریم برای راند دوم. دوباره دم و بازدم. آفرین، شانه رهاست. بعد خم به عقب دارم، یکم مکس دارم ثانیه جان، گردن رو در امتداد ستون مهره نگه میدارم. حالا میام پایین. دوباره چون که نیم راند اول هستش پای راست میره اول عقب. قشنگ یه سطح شیبدار درست کردم، روبرو رو نگاه میکنم. پای چپ رو میارم کنارش، قله رو تشکیل میدم. سعی میکنم پاشنه پاهامو به زمین بچسبونم، ممکنه نرسه، اشکال نداره. خب حالا فرض کن داری بر میگردی، اول چپ رو میاری جلو دیگه، چون نیم راند اول بودش موقع برگشتش. بعد پای راستتو میاری کنارش و برمیگردی یه خم به عقب. چشماتون حتما باز باشه که دچار سرگیجه نشید و روی جناب سینه. درست شد؟ خب دست رو میندازم. این نیم راند اول بود دیگه. بریم نیم راند دوم از راند دو. دوباره دم و بازدم میکنم. مرسی فریبا جان. بعد کشش دارم، قشنگ روی تنت رو بکش. حالا میام پایین، اگه لازمه زانو رو خم میکنم ثانیه جان. بعد پای چپ رو میکشم عقب، نیم راند دوممه. اینجا دیگه اگه ذهنت بره به قرمه سبزی دیشب و ماکارونی امشبه،
کلا قاطی میکنی راست و چپ رو، حواست باشه. بعد پای راست رو میبری، قله رو تشکیل میدی، یکم مکس کن، قشنگ کف دست کف پایینا رو سعی کن رو زمین مستقر کنی. میخوای برگردیم، ما اول چپ رو بردیم عقب دیگه، نیم راند دوم بود، پس الان راست رو میاریم جلو، بعد چپ رو میاری، بکش قشنگ دستا رو، یه خم به عقب و روی جناب سینه. اینم راند دو. میخوام یه راند دیگه هم انجام بدیم. اگه کسی خسته میشه نمیتونه ادامه بده، بره برای استراحت و آروم کردن تنفسش با تنفس شکمی. اگرم میتونی که میخوایم بریم برای راند سه. شروع میکنیم بچه، دم و بازدم روی جناب سینه، خم به عقب، بکش قشنگ، آفرین. بعد میای پایین. خب دوباره چیکار میکنم؟ پای راست رو میبرم عقب، چون که نیم راند اول از راند سه هستش. وضعیت سانچالاسانا یا دونده، فکر کن واقعا آماده دویدن هستی. بعد پای چپ رو ببر، قله رو تشکیل بده، اگه لازمه چانه رو بکش جلو که سرگیجه نگیری. خب الان این نیم راند اول بود دیگه، من اول راست رو بردم عقب، پس موقع برگشت اول چپ رو میارم جلو، پای مخالف رو. بعد پای راست، دست ها رو بکش، یه خم به عقب و اینجا روی جناب سینه دمو باز. خب بریم برای نیمراند دومش، دیگه میشه آخرین نیمراند دیگه. دم و بازدم روی جناب سینه، خم به عقب، بکش قشنگ، آفرین، نفس جاریه. بیا جلو، باریکلا. پای چپت رو بکش عقب، آفرین، پشتت هم قشنگ چک کن که قوزالو گرد نباشه. حالا راست رو ببر، قله رو تشکیل بده، یکم مکس کن، نفس بکش. چپ رو برده بودی دیگه، پس راست رو میاری جلو، دقت کن، آفرین. چپ رو هم بیار کنارش، دست رو بکش هم به عقب و دمو بازدم. با اینکه نیمه انجام دادی ولی میبینی که چطور غلیان انرژی ایجاد شده، درسته؟ توجه میکنی به تنفست، به گرمایی که داره میجوشه در بدنت. سلام بر خورشید یکی از بهترین سیکل های یوگایی هستش که میتونه ویانا وایو رو شارژ کنه، یعنی اون مخزن کلی انرژی. یعنی یه موقعی که سایر مخازنت هم انگار تخلیه هستن، خالیان، این در واقع این پاور بانک میمونه. الان شما اونو پاور بانکتون رو شارژ کردید که خیلی مهمه دیگه. تازه ما نیمه رفتیم امروز. توجه کنید آروم بشه نفس هاتون. میتونید بشینید، یه چند تا نفس نشستن با هم داشته باشید. شکمی. خب میتونی یه دستت رو شکم بذاری، یه دستت رو سینه. اون دستی که رو شکمه حرکت داره بیشتر، دست سینه هم حالا بالاخره جریان تنفس ریه ها اینجا دیگه، ولی خب منظور اینه که بیشتر حرکت رو شما تو فضای شکم داری. میتونی هم دستت روی پات باشه. چیکار میکنم بچه‌ها؟ چشم و دهانم بسته هست، با دم شکم و ناف من به جلو و طرفین پر میشه، با بازدم نافم شل میشه و کمی به داخل و مرکز در واقع جمع میشه. از الان 10 تا نفس بمونید. خودتون 10 تا نفس رو آروم بشمارید ذهنی. هم که نفس هامون رو اینجوری آروم کنیم. ضربان قلب رو میخوایم آروم کنیم. عجله نکنید. به تدریج طول دم و بازدم رو کم کم اضافه کنید. بسیار عالی. خب بچه‌ها، میخوام بهتون وایونیشکاسانم بگم، ولی باز مثلا سومری جان برای شما قطعا تمرین سختی خواهد بود به خاطر همون بحث سرگیجه. من خودم تو این تمرین چانه رو میدم جلو که اذیت نشم، ولی شما چون تازه براتون این مسئله گوش داخلی و میانی و اینا اتفاق افتاده، دقت نظر داشته باشید. بچه کلا بعد از کرونا آمار این مسائل مربوط به گوش داخلی و میانی بسیار به طرز عجیبی افزایش پیدا کرده.
عجیب غریبیه. خب که واقعا معلوم نیست قضیهش چیه، ربطش بدیم به کرونا یا هر چیز دیگه، ولی عجیبه، آمار خیلی عجیبه. خب بریم سراغ وایونیشکاسان. ببین باز مثلا فریبا جان، شما هم که زانو درد دارید ممکن تو این تمرین اذیت بشید. اگه بخواید چنباتمه بشید میتونی یه آجر زیرت بذاری که باسن توی یه سطحی قرار بگیره. بچه‌ها پامون رو خیلی از هم باز نمی‌کنیم که تمرین یکم سخت‌تر بشه. این یکی از بهترین تمرینات برای دوستداران معکوس ها که در واقع هم بتونید خودتو سر و ته بکنید، معکوس رو به نوعی تجربه کنید، همین که ضرر هم برات نداشته باشه، چون همه معکوس ها توصیه نمیشن و میتونن که حتی ضرر داشته باشن تا منفعت. اینا جزء معکوس های سیف محسوب میشه دیگه. قشنگ انرژیتون سر و ته میشه تو این تمرین. ببین من میخوام پاتو ساندویچ کنی. دستت رو از داخل میبری، 4 تا انگشتت میاد زیر گودی کف پا، شستت میاد روی پا. از داخل پس 2 تا دست رو میبری و پاهاتو ساندویچ میکنی. حالا لگنت هم قشنگ سنگینه. نگاه کن چیکار میکنم. با دم چانه رو میکشم بالا، شکمت هم یه ذره پف بده، باد کن و با بازدم به این شکل لگن میاد بالا، زانوت هم صاف میشه ولی پشتت گرده. درسته؟ و میبینی سمیه جان، من چانه رو دادم جلو، ولی بچه‌ای که مشکل سرگیجه نداری کامل سرتون رو بندازید. پس ببین اینجا دمه، موقع پریود هم میتونید انجامش بدید چون مکسمون کوتاهه، داری داینامیک انجامش میدید. و اینجا بازدم. اینو 5 راند ثانیه جان انجام میدیم. دم، بازدم. یکی از تمرینات مورد علاقه منه. بسیار تمرین خوبیه. قشنگ انرژیتون بچه‌ها انگار رخت و شستی حالا داری میچلونیش. بخوام تشبیه کنم وایونیشکاسان این کارو میکنه. 5 دورت که تموم شد دوباره بشین، یکم پا رو ضربه میزنید. ببین تو سرت چه حسی داری. حالا همینجا که نشستیم یکم رو پهلوامون هم کار کنیم. دستتو بذار، برو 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 رو ساعد راستت، لگن سمت چپت بلند نشه، دست چپ رو بکش به این شکل رو گوشت. 5 تا نفس شکمی بمون، صورتت روبرو باشه. قشنگ میخوام لاتیسیموس دورسی رو باز کنی. خیلی از کمردردها فاطمه جان به خاطر کوتاهی همین لاتیسیموس دورسیه، عضله پشتی بزرگ. خب دست چپ رو میذارم، میرم لگن بلند نشه، دست راست رو بکش بخوابون رو گوش. بعد ببین باز اینجا هم ثانیه جان یه سطح شیبدار درست کردم، یعنی اینو نمیخوام ازتون، این غلط، اینو میخوام. تنفست شکمیه، دقت کن، صورت رو به روی. باز اینجا هم سمیه جان حواست باشه چون تو این زاویه هم ممکنه اذیت بشی. زوایایی که توش اذیت میشی رو شناسایی کن که راحت تر بتونی که از عهده امورات زندگیت اصلا بر بیاری. خب دوباره دست راستم میره. اینو میخوام 3 راند انجام بدید و هر راند بچه‌ها 5 تا نفس شکمی میمونی. باریکلا. یه نقل قول از فکر کنم حضرت علی باشه. من خیلی به قولی جوون بودم، تینیجر بودم، اینو شنیده بودم که میگه که با درد خود بساز چندان که با تو سازد. حالا بخوام که تفسیرش کنیم یعنی که یه چیزایی رو که تقدیر تو، در تقدیر تو اتفاق افتاده، خودتو باهاش منطبق کن. محدودیت برات ایجاد شده به هر علتی، مریض شدی، مشکلی داری، من با اون خودت رو تطبیق بده و بعد میتونی از زندگیت لذت ببری در عین اون محدودیتی که داری. درست شد؟ تا وقتی بخوای مقاومت کنی و بری تو مقایسه بگی چرا فلانی اونجوری میکنه چرا من نمیتونم، فقط در رنج میمونی. با خودت همه چیز رو بسنج. توجه کردی؟ با همین شادی مشتاقی خودت رو بسنج. یعنی خودمو دارم میگم. پس اینو حتما حواستون باشه بچه. هیچ وقت خودتون رو مقایسه نمی‌کنید. حتی با قبل خودتون هم خودتون رو مقایسه نکنید ترجیحاً. با الان خودت رو بسنج. با شرایط فعلیت.
خب 3 دورمون که تموم شد به ضربان قلبمون توجه میکنیم دوباره گرم شده، کاملا درسته، آگاه هستیم از اثر تمرین. حالا یه پیچ باحال میخوایم بریم ثانیه خانم، میدونم پیچ هم خیلی دوست داریم. ببین دستمون مثل اسرای عراقی، من هر وقت اینو میگم یاد این اسرای عراقی میافتم. ببین نگاه کن دستتو به این شکل میذاری پس سرت، قشنگ آرنجات بازه، بعد با همین بپیچ، دوباره بیا وسط، بپیچ به چپ، بیا وسط. اینجوری با دستت سر رو هل نمیری جلوها، فقط مماسه. طاهره جان احسنت. اینو میخوام 5 جفت ولی داینامیک انجام بدی. خیلی تمرین خوبیه. ببین کجاها داره اثر میگیره. مثلا اون چربی خط سوتیان هست که خیلی بدقلقه، الان داری اون ناحیه رو کاملا تحت شعاع قرار میدی، هرچند که 70% قضیه تغذیه شماست، 30% تمرین شماست. باریکلا، مرسی. همون که شد 5 جفتتون استراحت میکنی و اثر تمرین توجه میکنی. حالا میخوام تعادلی امروزتون همون قایق باشه، چون ما تعادلی فقط که ایستاده نداریم که ثانیه جان، درسته سمیه جان؟ ما تعادلی نشسته داریم، خوابیده داریم، امروز میخوایم قایق رو بریم. ببین همینجا که نشستی، فکر کنم جلسه قبلا قایق رو کار کردیم، درست یادم نیست، ولی خیلی تعادلی خوبیه بچه ها، که اصلا جنبه های خیلی متنوعی داره و برای لاغری هم اتفاقا خیلی توصیه میشه. ببین میام رو مرکز ثقلم، قشنگ مرکز ثقلم رو شناسایی میکنم، فعلا دستم پشت رانمه. فریبا جان شما میتونی زاویه زانو رو بازتر بگیری، بعد پاها رو باز کن به جلو، ولی همچنان دستت به پاته. ببین مرحله مرحله میرم تو تمرین. حالا میتونم دستم رو جدا کنم، زاویه‌ای که پای من با زمین داره با زاویه‌ای که بالا تنه من داره یکی باشه. یه 7 فارسی قایق ناواسان. بعد من برات تایم نگه داشتم. تو این زمانی که برات نگه داشتم شما ممکنه انقدر بدنت و کرت قوی باشه که بمونی، ممکنه مثلا هی برگردی یکم نفس تازه کنی دوباره بری. پس اینجا داری تعادلت رو روی محدوده ساکروم حفظ میکنی. اگر ساکرومت قبلا دنبالچت اینا آسیب دیده، معمولا اینا که دنبالچشون آسیب میبینه از این دونات ها بهشون میدن که توی دراگستورا هستش دیگه، که حالت دوناتیه زیر باستنشون میذارن. میتونی مثلا روی اون انجام بدی که فشار نگیره. خب کافیه بچه ها، هر چند دوری که رفتیم قاعدتا تست درستی این تمرین اینه که شکمت حالت ویبره داشته باشه. آره یعنی قشنگ لرزش داری موقع تمرین. تمرین ناواسان یا قایق. امروز ما چقدر قایق سواری کردیم، ما هم تناب کشی داشتیم توی همون دریانوردیه، هم پارو زدیم، بعد الان هم که قایق بودیم دیگه. امروز روز دریانوردی بود بچه. توجه کنید به گرمایی که ایجاد شده، آگاه باشید. این گرما تنفستون هم که در واقع همون تنفس شکمی که داشتید اونو براتون در نظر گرفته بودم دیگه، بهتون آخر کلاس تنفس نمیدم بچه. بنابراین یه پالمینگ انجام بدید، قشنگ دستاتون رو گرم کنید، بذارید روی چشماتون، چشما رو باز میکنیم، دستا رو کنار میزنیم و به پشت دراز بکشید به روش صحیح. روش صحیح چجوری بودش دریا جان؟ ساعد ها رو میذاشتیم روی زمین، مهره به مهره تخت پشت رو رها میکردیم. بریم برای تمرین شاوا اودار کارشناسان، هر دو مرحلش. آره مبارک وجودتون عزیزم، سلامت باشید. حالا الان اینم بریم بیشتر بهتون حال میده بچه. پیچ شاوا اودار کارشناسان هر دو مرحلهش رو میخوایم انجام بدیم. ولی مثلا فریبا جان شما که زانو درد دارید ممکنه پا رو از عقب نتونید خیلی خم کنید، میتونی یه بنده یوگا کنار دستت بذاری که اگه خواستی مرحله دوش رو انجام بدی اونو بندازی پشت پا و اونجوری. بچه برای پیچ چیکار میکردیم؟ قشنگ پاهامون دراز شده، بعد پای راستت رو جمع کن بذار بالای زانوی چپه، در واقع روی رام گذاشتم دیگه بالای زانو. دست راستم صلیب، کف دستم رو به زمینه، دست چپ رو میندازم پشت این پا.
اینو اگر کمر درد داری فاطمه جان، ثانیه جان، یا اگه پریودی یه بالش میذاری که روی اون بیاد و اصلا اولویت ما طاهره جان کتف بمونه که کتف بلند نشه. سمیه جان شما که سرگیجه میگیری صورتت رو به سقف بمونه. بقیه دوستان اگه مشکل ندارید سر رو میچرخونید به دست راست نگاه میکنید. تنفست شکمیه، حد اکثر 5 تا نفس میمونید. مگه اینکه کمر دردی باشی، مگه اینکه پریود باشی که زودتر برمیگردی. اینم خیلی خوب میچلونتتون بچه‌ها. حالا پای چپت رو جمع کن، بذار بالای زانوی راستت، دست چپت صلیب شده، دست راستتو بنداز، اولویتت با کتفت باشه. حالا پات یا میرسه یا بعد یه وسیله بذاری. خب 5 تا نفس میمونم. نفس، تنفست حتما شکمیه سمیه جان. پس تنفستون بچه‌ها دقت کنید که شکمی باشه. دهان بسته با بینی نفس میکشید. بعد آروم آروم برمیگردید. خب این مرحله یکش بود. حالا میخوایم بریم فریبا جان سراغ مرحله 2. ببین چیکار میکنم. پای راست رو میذارم بالای زانوی چپم، دست چپ اومده پشت پا. تا اینجا عین مرحله اوله. اما آپشن اضافهش اینه که پای زیری که الان پای چپه، از عقب از زانو خم کن، با دستت پنجه پا رو بگیر. اگه یه نفر از بالا از شما عکس بگیره یه تصویر بسیار زیبا هستش. یکی از زیباترین آسانه های یوگاه. اینم حد اکثر 5 تا نفس میمونی. اگه دستت به پنجه یا مچ پا نمیرسه از بند یوگا یا یه شالی چیزی کمک بگیر. خب بعد آروم از وضعیت خارج میشی. ببین قشنگ لگن رو بلند میکنم و میذارم. بعد میرم سراغ سمت دیگه. پای چپ جمع میشه بالای زانوی راست، دست چپت صلیبه، دست راست رو بنداز. ببین چطور دارم اجراش میکنم. از این زاویه بهتر متوجه میشی. ببینید لگنم من مدام بلند میکنم، روی لبه خارجیش میشونمش. حالا نگاه کن فریبا جان به این شکل. پا رو، پای زیری رو از عقب قشنگ خم میکنم و روی رانش هم سعی میکنم هی به عقب بکشم و میمونم. اونی که تنگی کانال نخایی داره این پیچ براش مناسب نیست. یعنی مثلا فاطمه جان اگه تنگ کانال دارید این خم به عقب میشه، خیلی توش نمونید، یا اصلا میتونید شماره 1 رو تکرار کنید، به 2 نرید. خب اینم 5 تا نفس شکمی میمونم و برمیگردم. الان ببین چه حالی داری. خود به خود روی کلیه هاتونم یه در واقع تحریک خوبی ایجاد کردید، بهش توجه کنید. خب حالا بریم یه مکملی هم برای این پیچ داشته باشیم. ببین پاها رو میخوام بیاری رو شکم، 2 تا زانوها رو باز میکنی ولی شست پاها مماسه. هل میدی جلو، این جلو به هم میرسونی. 5 دور اینو انجام بده، عجله هم نکن. 3 4 و 5. حالا جهت عکسش هل بده جلو، این جلو زانو رو باز کن اما شست پاها مماسه. بعد بیا رو شکم. 5 تا هم پس اینو انجام میدم. احسنت. آروم انجام بدید بچه ها، عجله نکنید. آفرین. مرسی. خب حالا آکاردئون هم با هم میریم و دیگه میریم برای شاواسانا و ریلکسیشن پایه. ببین پای راستم به این شکل. حالا زانو دردی چیکار میکنه فریبا جان؟ 90 درجه جمع میشه، در امتداد خودش باز میشه. پنجه پاتون هم رو به سقف بمونه. 10 تا با پای راستت انجام بده. خیلی تمرین خوبیه دیگه، همه جوره، هم برای کمر خوبه، هم برای زانو، هم برای اتصال ران به لگن خوبه، هم برای گوارشت خوبه. بودی کمرتو داری پر میکنی. تمرین چند منظوره خیلی خوبه. خودت بشمار لطفاً. 10 تا هم با پای چپت. عجله نکن. وقتی پات باز میشه دم بگیر، وقتی که جمع میشه بازدم. هر دو مدلش میشه ها، ولی امروز میخوام که اینو انجام بدی. حالا سمت راست تو هر جور رفتی، سمت چپ تو اینجوری برو. اینجا که پا باز میشه دم، اینجا که جمع میشه چیه؟ بازدم. آفرین. 10 تا برو. باریکلا. مرسی.
بعد دیگه آماده هستیم بچه‌ها برای شاواسانا و ریلکسیشن پایانی. قشنگ جاتون رو درست کنید. بالش برای زیر ران، برای زیر سرت هم اگه میخوای بالش بذاری رو انداز. تمام مخلفات رو آماده کنیم. مثلا حالا هوا که یکم سردتر شده، اگه احساس دستشویی دارین حتما برید دستشویی. مثلا نگید بابا حالا 10 دقیقه است دیگه، همین 10 دقیقه مهمترین بخش کلاس شماست. اگه بخوای با حواس پرتی انجامش بدی، یعنی تمام یه ساعتی که کار کردی همش هیچی نبود. درسته؟ از تمام مخلفات لازم رو برای خودتون فراهم کنید. آماده میشیم برای شاواسانا و ریلکسیشن پایانی. تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. پاها رو کمی از هم فاصله بدید. پنجه پاها رها به طرفین. دستها کنار بدن با کمی فاصله. کف دستها رو به سقف. چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به اثر تمرینات امروز بر بدنتون، بر کیفیت نفسهاتون و بر ذهن و افکارتون. تمرینات امروز رو به شکل تصویری که انگار رو دور تند گذاشته شده، از ابتدای کلاس تا این لحظه یه مرور داشته باشید. من یه چند لحظه سکوت میکنم، یه مرور سریع مثل فیلم‌های چارلی چاپلین که انگار صامت هم هست داشته باشید، خاطر بیارید. در حال مرور تمرینات امروز هستید از ابتدای کلاس تا این لحظه. یه جاهایی ممکنه تصویر بیسته، روش مکس کنید، یه جاهایی سرعت بگیره. یه جاهایی ممکنه به خاطرتون نیاد. حالا هر چی که به خاطر آوردید رو رها میکنید. آگاهی رو ببرید به 10 انگشت پاهاتون. با هم حسشون کنید و رهاشون کنید. آگاه باشید از کف پاها، روی پاها، مچ پاها، قوزک‌ها، پاشنه‌ها، ساق هر دو پا، زانوها، رانها، بیخ هر دو ران. هر دو پا رو با هم حس کنید و رها کنید. آگاهی رو ببرید به 10 انگشت دست هاتون. با هم حسشون کنید و رهاشون کنید. آگاه باشید از کف دست ها، پشت دست ها، مچ دست ها، ساعد ها، آرنج ها، بازوها، زیر بغل ها، سرشانه ها. هر دو دست رو با هم حس کنید و رها کنید. آگاهی رو ببرید به پشت تن، پس سر، پشت گردن، کتف راست، کتف چپ، بین دو کتف، عضله راست کمر، عضله چپ کمر، لنبر راست، لنبر چپ، کل ستون مهره ها از دنبالچه تا پس سر. تمام پشت بدن رو حس کنید و رها کنید. آگاهی رو ببرید به روی تن، جلوی لگن، کف لگن، اندامهای داخل لگن، محدوده ناف،
فضای شکم، اندامهای داخل شکم کاملا رها، قفسه سینه، ریه ها و قلب، جناق سینه، تیموس، ترقوه ها، جلوی گردن، تیروئید، قبقب، شانه، فک پایین، لب پایین، فک بالا، لب بالا، دندانها با فاصله، حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی، گونه و گوش راست، گونه و گوش چپ، چشم و ابروی راست، چشم و ابروی چپ، شقیقه راست، شقیقه چپ، فضای پیشانی. تمام روی بدن رو حس کنید و رها کنید. تمام بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاهی رو ببرید به نفس هاتون. از ورود دم و خروج بازدم در محدوده حفره های بینی آگاه باشید. این دم، این بازدم، دم و بازدم. حالا نفس ها رو ذهناً و برعکس بشمارید. از عدد 7 تا به 1 برسید. شمارش رو رها کنید. نفس ها رو رها کنید. کم کم آگاهی رو دوباره به جسمتون برگردونید. از حس و حال تنتون آگاه باشید. بدن رو روی زمین حس کنید، پیدا کنید. به یاد بیارید که کجا دراز کشیدید، به چه نیتی. حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدین. پس سر رو به طرفین بغلتونید. خیلی نرم، خیلی آرام. پاها رو از زانو خم کنید و خیلی آروم به پهلوی راست بغلتید. در وضعیت جنین به پهلوی راست قرار بگیرید. میتونید بدن رو نوازش کنید، در آغوش بگیرید. حالا با همون چشم‌های بسته و با فشار کف دست چپتون بنشینید. وقتی که نشستید یک پالمینگ درست حسابی انجام بدید. خوب دستتون رو گرم کنید. داغ که شد بذارید روی چشم‌هاتون. گرما و انرژی رو منتقل کنید به همه وجودتون. چشم‌ها رو باز می‌کنیم. دستا رو کنار می‌زنیم و ناماسته. خوش آمدید به این جهان. خب عزیزان، امیدوارم که از تمرینات امروز لذت برده باشی و طاهر جان، جایزه شما به عنوان نفر اول اینه که بفرمایید سمت راست رو بخونیم یا سمت چپ. مرسی شادی جان، خیلی عالی بود. راست لطفا.
سمت راست. ممنون. ببینیم، خواهش میکنم. ببینیم که آقای ریچارد باخ چه پیامی برامون دارن بچه ها برای امروزمون. سمت راست. به به. آها، این گاهی میاد، خیلی هم قشنگه. صفحه 38 بچه. میگه در چرخش های زندگی، در لحظه های تصمیم گیری، تنها تویی خواستگاه تمامی آنچه که از پیت می آیند. یعنی میگه هر آنچه که هست ما از خودمونه دیگه. آره. و اینکه مثل همون بحثی که تو کتاب محدودیت صفر مطرح میشه که ما مسئول تمام آنچه هستیم که داریم تجربه میکنیم. امیدوارم که آگاهانه عجب باشید. جوابی داد به نیتم. چه جالب. آره این حافظه، خیلی عجیبه، واقعا عجیبه این. آره خودش هم گفته اصلا اول رکتر از کتاب. حافظه. آره میگم اول رکتر از کتاب حافظه. خیلی روکه. آره قشنگ میگه دیگه، تو رو قشنگ میگه. اول کتابم گفته میتونید اصلا نیت کنید و با اون نیتتون سفر رو باز کنید. واقعا جوابه، خیلی چیز عجیبیه. و بله خیلی هم روکه. حافظ معمولا قربون صدقه میره، با قربون صدقه میگه. این نه، این قشنگ تو رو میگه. خب در هر صورت امیدوارم که تصمیمات همه ما آگاهانه باشه و خودمون رو مسئول تمام آنچه که تجربه میکنیم بدانیم، بدون که حس قربانی شدن داشته باشیم. تمرین روزانه یادتون نره عزیزان، و تا جلسه بعد همتون رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون باشه. عالی بود شادی جان، خداحافظ شما. عزیزم به سلامت، قربون شما. خدا نگهدارتون.